بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. سلام عرض میکنم خدمت عزیزان، برادران و خواهران محترم و سلام مجدد میکنم به متخصصین و سخنرانان عزیز. خدمتتون عرض کنم که چون ما زمانمون یه مقداری محدوده، میخوایم برگردیم رو همون برنامه‌ریزی اولیه. من سعی میکنم سریع یه سری نکاتی رو به عنوان یه مقدمه علمی برای اینکه بحث‌های تخصصی یه مقداری جون بگیره شروع کنم و بعد سریع یه سری آمار ارقام بدم و برنامه روز رو بگم، بعد بریم وارد عمل بشیم. بحث حاکمیت شرکتی خاصاً در سیستم بانکی، خب طبیعتاً چیزی که الان به دلایل مختلف مطرح شده. همونطور که میدونید در سالهای 2000 تا 2008 در اروپا و آمریکا بحران‌های عدیده اقتصادی مشاهده شد. فراز و نشیب‌های زیادی بود، ورشکستگی‌های مختلفی رخ داد و این بحث حاکمیت شرکتی از قبل از سال 2000 هم مطرح بود در دنیا، ولی در این سالها به دلیل این تلاطم‌ها و این بحران‌ها موضوعش خیلی بیشتر اهمیت پیدا کرد، متبلور شد، چون ریشه یابی که کردن دیدن علت مشکلات با توجه به تمام این نظام‌های کنترلی، حسابداری و نظارتی چیه، کجا از دستشون در میره مسئله، دیدن بحث عدم رعایت صحیح اصول نمایندگی است. fiduciary duty، trustee duty اصطلاح فرنگیش، اخلاق حرفه‌ای، تفکیک منافع شخصی از سازمانی. یعنی من عضو هیئت مدیره نماینده یه جایی هستم، نماینده خودم نیستم. این مسئولیتی که در قبال نمایندگی دارم در قیاس با اون چیزی که شخص خودم میخوام، این باید همیشه روشن و شفاف تعریف بشه و نشده بود. خیلی وقتا اعضای هیئت مدیره دیدهای شخصی خودشون رو حاکم میکردن، ارتباطات خودشون بیشتر مطرح بود تا اون وظیفه‌ای که در مقابل اون نماینده دارن. یه وقت از شخص خودش سهامدار توی هیئت مدیره میشینه فرق میکنه، شما وقتی نماینده هستی از یه طرف بازیش متفاوت میشه. این تفکیک ها رخ نداده بود. عدم تفکیک و شفافیت مسئولیت های مالک در مقابل مجموعه چه مسئولیت هایی داره، تا چه حدی میتونه ورود کنه، نفوذ کنه، دخالت کنه، روشن نبود. نظارت ها توسط هیئت مدیره و بازرس چگونه باید باشد، تا چه حدی باید باشد، تبدیل به دخالت میشه یا نمیشه. این بحث ها خیلی مهم بود و باز شد. بحث مدیریت، خود مدیر عامل و مدیران اجرایی در مقابل کی پاسخگو هستن، نسبت به کی مسئولیت دارن، تا چه حدی میتونن خودشون تصمیم بگیرن، تا چه حدی از مراجع بالاتر اجازه بگیرن. پاسخگویی در مقابل ذی‌نفعان، فقط سهامدار که نیست تو این بازی، به خصوص این بنگاه‌های چند منظوره و نهادهای بزرگ، بانک‌های بزرگ فقط در مقابل سهامدار که پاسخگو نیستن. خاصن اگر شما یک بانک اسلامی هستی، در مقابل سپرده‌گذارا پاسخگویی داری، در مقابل تمام مشتری‌ها و دیگر ذی‌نفع‌ها از جمله دولت و الی آخر پاسخگو هستی، در مقابل جامعه پاسخگو هستی. اگه تصمیمی بگیری اون منطقه، اون جامعه، اون استان خودت در مقابل مردم پاسخگو هستی. برای همین بحث‌های اصول راهبری و حاکمیت شرکتی و بحث ریسک جامع بانکی مطرح شد. ریسک در نظام بانکی همیشه بوده. از زمانی که بنده در اولین بانک آمریکا مسئولیت به عهده گرفتم، مسئولیت ریسک منیجمنت داشتم، صحبت 30 سال پیشه بوده. ولی حالا نحوه نگاه کردن به مدیریت ریسک عوض شد. یه دید جامع نگرانه، اصطلاح فرنگیش هولیستیک مطرح شده. دیدن نمیشه ریسک رو به طور جزیره‌ای کنترل کرد، ریسک اعتباری، ریسک ارزی، فلان فلان. اینا با هم ضریب همبستگی دارن، ارتباطاتی دارن. کجا این هماهنگی‌ها، کجا این کنترل‌ها به صورت یک پارچه تلفیقی میخواد انجام بشه؟ نبود. مشکلات عدیده بود. فقط هم آیا ریسک‌های مالی و اقتصادی رو باید نگاه کرد یا ریسک‌های دیگر هم باید دید؟ بانکی هست اقداماتی میکنه، جامعهش رو به هم میریزه، اعتبار اسمیش به خطر میفته. اینا چی؟ اینا هم ریسک همش. اینا رو باید تو معادلات دید. به هر حال این مهم
با جدیت بهش توجه شد که بحث اصول راهبری شرکت باز بشه. در کشور خود ما هم میدونیم از این مشکلات زیاد داشتیم. از سال 72 که من به ایران برگشتم، من یادمه از اون اختلاس بانک صادرات بگیر شما 120 میلیارد تا عناوین مختلف اختلاسی که مشاهده کردیم، این اخیراً هم که این 3000 میلیارد چیه معلوم نیست چی شد بالاخره، اینا همش مسئله است. خود همینا هم وقتی ریشه‌یابی می‌کنی می‌بینی خیلی‌هاش به دلیل همین عدم عدم روشن بودن شفاف بودن مسئولیت‌ها. معنیش این نیست که مدیرا میخوان تقلب کنن، نه. وقتی روشن نباشه مسئولیت، طبیعتاً مدیر یه جا میخواد تصمیم بگیره، مواجه میشه با یه چالشی که نمیدونه این تصمیم رو باید بگیره یا نگیره، ولی میگیره که کار پیش بره. بعداً اون وقت میان یخشو میچسبن. وقتی اینا روشن و شفاف باشه دیگه این مشکلات حله. خود لغت راهبری اصلا از کجا ریشش در اومده؟ میگن راهبری، بعضیا میگن حاکمیت شرکتی. سر این اختلاف بود. حالا بعضی از دوستان و دانشمندان میگفتن آقا شما چرا میگی حاکمیت شرکتی؟ گفت آقا مهم نیست، موضوعش مهمه، اصل قضیهشو بچسبید. حالا میگیم راهبری باشه. ریشه لغتش ریشه روی یونانیه، به معنی عملاً هدایت، استیرینگ معنیش اینه، هدایت کردن. استیرینگ این رانندگی کردن. رول ماشین رو شما کنترل میکنی. راهبری یعنی از لحاظ نظریه‌های علمی و تئوری‌های پشت قضیه، یوجین فاما و مایکل جنسون پردازی‌های لازم رو برای این کار کردن که تو قالب تئوری نمایندگی یا ایجنسی تئوری این مطرح شده. که حالا این چیه؟ تئوری نمایندگی در بنگاه‌های بزرگ چند منظوره و یا بانک‌هایی که سهام آنها تحت مالکیت شخصیت‌های حقوقی است و آنها شخصیت‌های حقیقی را به عنوان نمایندگان خود در هیئت مدیره معرفی می‌کنند، تفکیک مالکیت از نظارت و مدیریت صورت گرفته. یعنی مالک دیگه خودش مدیر نیست، به عنوان نماینده انتخاب کرده برای این کار. احتمال غالب شدن تمایلات و منافع مادی و اعتباری شخص نماینده بر منافع شخص معرفی کننده یا سهامدار میتونه باعث تصمیماتی بشه که به نفع معرفی کننده نباشه. خیلی رخ میده تو جامعه ایران و کرات من دیدم توی هیئت مدیره ها رو درواسی میکنن، با هم یه مقداری خوشو بشه بی خودی میکنن. هیئت مدیره جای این کارا نیست، یه جای بسیار مشخص شده. اصلا از لحاظ اسلامی هم خدمتتون بگم این بحث جدی داره. شما نماینده یک کسی هستی، وکیلی از طرف یک کسی وکیل هستی، نقش وکالت تو باید به نحو احسن عمل بکنی. این تناقض منافع احتمالی بین معرفی کننده و معرفی شده در اعمال وظایف امانتداری یا اصطلاحاً لغت حقوقیش جالبه، میگن fiduciary and trustee duty. شما به عنوان نماینده یک شخصیتی که تو هیئت مدیره نشستی نقش تراستی رو داری بازی میکنی، امانت داری او، باید منافع او رو ببینی تو بازی. به عنوان خطر اخلاقی یا moral hazard باید کنترل و مهار بشه. حالا نحوه کنترل مهارش هم این بحث‌های راهبری شرکتی مطرح میشه. یه تئوری دیگه هم هست، این صرفاً داره تئوری نمایندگی از دید سهامدار به قضیه نگاه میکنه. یه تئوری دیگه هم میاد چاشنی این میشه، بحث راهبری شرکت رو جون میگیره براش، یعنی جون میده. و اون بحث تئوری ذینفعانه یا stake holder theory. این چی میگه؟ میگه که در بنگاه‌های بزرگ و یا بانک‌هایی که تاثیرگذاری بالایی بر فضای بیرون از بنگاه دارند، یعنی کارش خیلی وسیعه، تشعشع و تلألؤ کارش در فضاست، فقط برای سهامدار نیست. و نمایندگان بنگاه به غیر از حفظ حق و حقوق سهامداران و رعایت اصل امانتداری باید گروه‌های دیگری رو که منافع متقابل میباشن از قبیله مثلا تو بانک‌ها سپرده‌گذاران، خاصا تو بانک‌های اسلامی که عملا سپرده‌گذار شریکه، مهم میشه، مشتریان، تامین کنندگان مواد اولیه و الی آخر را به عنوان دیگر ذینفعان در تعاملات و ارتباطات در نظر بگیرن. تو تمام تصمیم گیری ها باید این لحاظ بشه، مرتب، کار شده، پیچیده تر شده. در این فضا نقش نمایندگی به صورت هماهنگ کننده و ایجاد عدالت در منافع ذینفعان اون وقت متبلور میشه. یعنی شما حالی که هیئت مدیره هستی، نماینده شخصیت حقوقی
تو قالب اون تئوری نمایندگی باید یه نقش خوبی رو بازی کنی، ولی مرتب هی باید بالانس کنی. دیگر زینف‌ها رو هم تو معادلات ذهنیت ببینی که خطری برای اونا حاصل نشه. خدمتتون عرض کنم که من وارد این اسلایدها نمیشم، بعداً واردش میشم. فقط نهایتاً تو نظام بانکی به دلیل دارا بودن مجوز استفاده از اهرم‌های مالی بالا از طریق جذب حجم بالای سپرده‌ها، نهادهای سپرده‌پذیر و به خصوص بانک‌ها از کنترل و حساسیت‌های نظارتی خاص و ویژه‌ای همیشه برخوردارن. حاکمیت‌ها، دولت‌ها حساسن روی اینا، چون با 1 تومن میتونی بری 10 تومن پول از مردم قرض کنی. این خطرناک میکنه. باید مواظب بود که یه وقت این بانک کار خبطی نکنه، اشتباه نکنه، چون تمام این پول مردم به خطر میفته. سهامدار سر جای خودش. نهادهای حاکمیتی و حکومتی به هر حال دقت میکنن، کنترل میکنن. برای همین من وارد ریز نمیشم. استانداردهای کمیته بال 1 و 2 و 3 دوستانی که از نظام بانکی هستن میدونن، همه اینا اومده که این بحثا رو جا بندازه، کمک کنه، کنترل کنه، بحث راهبری و مدیریت ریسک رو جا بندازه که به هر حال این تئوری نمایندگی و تئوری زینفان به نحو احسن. وارد ریز این جزئیات نمیشم به دلیل عدم وقت. تو سیستم بانکی این بحث به نظرم متبلورتر میشه. من عضو هیئت امنای بانک توسعه اسلامی 1-2 ماه انتخاب شدم در جده. در اونجا به همین اخیراً هفته پیش اونجا بودم. جالب بود. اولین جلسه هیئت امنای بانک توسعه اسلامی، هیئت امناست نه هیئت مدیره، این بحث به جد مطرح شد. تو 53 تا کشور عضو بحث این که حاکمیت شرکتی یا حاکمیت در نظام اسلامی اهمیتش 2 چندان بیشتر از نظام بانکداری غیر اسلامی است، به دلیل اون نقش نمایندگی، وکالتی که بانک داره از طرف سپرده‌گذاران بسیار پررنگ‌تره. برای همین توجه کنیم. ما هم توی نظام اقتصاد اسلامی، بانکداری اسلامی می‌خوایم این کارا رو بکنیم. این بحث اینجا خیلی مهمتر میشه به نظر من. و نهایتاً من امروز رو جمع‌بندی بکنم. ما سعی کردیم از دوستانی که نزدیک به 14-15 مقاله بسیار خوب توسط متخصصین صاحب نظرها دریافت کردیم، 7 تا رو چکیده کردیم، انتخاب کردیم که در قالب 2 تا پانل، یکی صبح یکی بعد از ظهر، مسائل مختلف، موضوعات مختلف باز خواهد شد انشاءالله. در پانل صبح که عمدتاً تمرکز رو همین بحث حاکمیت شرکتی یا راهبری شرکتی است که رو اون بحث میشه که جناب آقای دکتر سید علی حسینی، جناب آقای منصور شمس، جناب آقای هوشنگ خستویی، همه از صاحب نظران بزرگان در این حوزه نکات مختلفی رو مطرح خواهند کرد. یه پانلی هم صبح خواهیم داشت که در اون پانل خود جناب آقای امیرحسانی، آقای شمس احمدی، آقای حسینی، آقای خستویی، جناب آقای محسن تقی‌نتاج و غلام حسین محسن تقی‌نتاج و جناب آقای دکتر سید نورانی از مرکز پژوهش‌های مجلس خواهم بود که همشون تو این حوزه انشاءالله بحث‌های خوبی رو مطرح خواهند نمود و شما هم دیگه مشارکت جدی خواهید داشت. و امید ما اینه که از این جلسه یا پانل اول یه 4-5 تا نکته کلیدی در بیاد. همین ما 4-5 تا نکته کلیدی سلف‌اصفال از تو این در بیاریم. ما خیلی همت کردیم چون می‌خوایم نهایتاً نتایج این جلسات رو تبدیل کنیم به یک منشوری، به یک گزارشی، یه چیزی و ارائهش بدیم. بعد از ظهر هم که عمدتاً تمرکز بر بحث ریسک در بانکداری که مرتبط است با این بحث حاکمیت یا راهبری بانک‌ها، خود بنده یه صحبتی خواهم داشت و جناب آقای دکتر عبدو تبریزی، جناب آقای دکتر طالبی مدیر عامل بانک کشاورزی و جناب آقای نادریان مدیر عامل مفید راهبر سخنرانی مختلف خواهند داشت. همه هم رو محور ریسک در نظام بانکی است. بعد از ظهر هم همین دوستان هستن به اضافه جناب آقای دانش جعفری که علاقه نشون دادن توی این سمینار شرکت بکنن و در پانل از ایشون استفاده خواهیم کرد. این کلیات بحثی که امیدوارم در پانل بعد از ظهر هم بحث‌های داغ و سوالای چالش‌دار مطرح بشه، چون هرچی سوالا چالش‌دارتر باشه شیرین‌تر میشه فضا. ما نتیجه‌گیری که می‌خوایم بکنیم برای پانل بعد از ظهر 4-5 تا نکته کلیدیه. کلاً یه آمار ارقام هم خدمتتون بدم چون بحث خیلی تخصصی، این بحث خیلی تخصصی اقتصاد، مدیریتی، حقوقی، همه اینا رو شامل میشه. ما
یه چیزی حدود 35% از افرادی که هستن کارشناس هستن، ولی باقی 65% عمدتاً از هیئت مدیره بانک‌ها هستن، از نظارت و هیئت‌های مختلف سازمان بازرسی هستن، از دیوان محاسبات و انجمن حسابداران خبره، سازمان بورس و الی آخر و سیستم بانکی به طور کلی. همه دوستان تشریف آوردن و اعضای هیئت مدیره بانک‌ها هم هستن در این 65% که خدمتتون گفتم، مشاوران مدیر عامل و الی آخر. امیدوارم که روز خوبی باشه، امیدوارم که بحثا طوری نباشه که خسته بشید. من خواهشم اینه که اگر دیدید سخنرانی خود بنده صحبتام خسته کننده بود، حتما 2 تا تلنگر به من بزنید، 2 تا سوال همچی چالشی بکنید که یه ذره به خودم بیام، چون در طول روز که میریم جلو همه یه ذره خسته تر میشن، یه ذره به خصوص نهار که میخوام بخونم، اون بحث ریسک رو میخوایم بکنیم دیگه واویلاست. حالا ان شاءالله با امید خدا روز خوبی خواهد بود و ممنونم که تشریف آوردید. من دیگه وقت نگیرم، سریع بریم سر اصل قضیه. حالا دوستان هماهنگ کنن که این جلسه بعدی رو یه جوری زودتر بندازیم جلو که یه مقداری این تأخیری که متاسفانه رخ داده جبران بشه.